سلام بچه‌ها، من امیر خالقی ام. اینجا قرار پرونده‌های جنایی رو ببینیم، بشنویم، بررسی کنیم، تحلیل بکنیم. اینجا مخصوص کساییه که از پرونده‌های جنایی، قتل، تجاوز میترسن اما دنبالش میکنن. چرا؟ چون ازش لذت میبرن. امروز میخوام در مورد پرونده خانم الهه حسین نژاد صحبت بکنم. ببین، خیلی از رفقا، خیلی از یوتیوبرها راجع به این پرونده برنامه ساختن و جزئیاتش رو مطرح کردن، ولی چیزی که ما هیچ وقت هیچ جایی ندیدیم و نشیدیم و هیچ کس راجبش برنامه نساخت، چون کسی اصلا بهش نرسید، اون بازسازی صحنه جرم، بازسازی اون صحنه قتله که من میخوام از زاویه دید خودم با توجه به مدارک و شواهدی که بهش رسیدم امروز اون صحنه رو برای شما تشریح بکنم. خب ببین، یه سری اطلاعات رو ازش سریع میگذریم، چیزایی که همه میدونن. خانم حسین نژاد از سعادت آباد راه میفته، از سالن زیبایی که خواهرش تأسیس کرده بود، یعنی با هم دیگه اونجا کار میکردن، راه میفته به سمت خونه که مادرش تماس گرفته بوده که زودتر بره خونه. از سعادت آباد میرسه میدون آزادی، هول و هوش ساعت تقریبا 6 تا 7 عصر بوده و اونجا میره سوار یک سمند نقره رنگ خطی میشه که به سمت اسلام شهر بره. ببین، اینجا باید یه نکته بگیم. خیلی ها راجع به اسنپ بودن این خودرو صحبت کردن. این خودرو اصلا اسنپ نبوده، اونجا به عنوان خطی داشته فعالیت میکرده، چون خودرو اصلا به اسم برادر قاتل بوده، خودش نمیتونسته اصلا بره تو اسنپ، یعنی کلا مشخصات مغایرت داشته، خیلی هم سوار نمیشدن اگه می‌خواسته بره اسنپ. پس اینو بذاریم کنار، اصلا راجبش حرف نزنیم. و یه خواهشی هم که ازتون دارم، توی پرونده‌های جنایی، توی اتفاقاتی که اینجوری توی جامعه میفته، هر چیزی رو میشنوید باور نکنید. هر چیزی رو میشنوید، هنوزم که هنوزه من دارم توی فضای مجازی و اینستاگرام و یوتیوب و جای مختلف مطالبی رو من باب این که این قاتل راننده اسنپ بوده، مگه نمیدونم پرونده الهه حسین نژاد نبوده، به اسنپ اعتماد اصلا اسنپ نبوده. اینو بذاریم کنار. حالا در انتهای برنامه به اسنپ دوباره برمیگردیم. میاد سوار خطی بشه، میشینه داخل ماشین که پر بشه ماشین تا ماشین حرکت بکنه. خانم حسین نژاد خب از اونجایی که عقب نشسته بوده و گفت الان خب آدمای دیگه میان، شاید کنار من مرد باشن یا هر چیز دیگه، میره صندلی جلو میشینه که عقب پر بشه و حرکت بکنه. چند دقیقه میشینه، ماشین خب مسافر نمیاد و از اونجایی که دیر شده بود به راننده میگه که آقا من این چند نفر حساب میکنم، بریم تا اسلام شهر. اینا حرکت میکنن، رانندم قبول میکنه، خانم حسین نژاد دیگه عقب نمیاد، همون جلو نشسته دیگه. اینا حرکت میکنن. توی مسیر تلفن خانم حسین نژاد زنگ میخوره، تلفن رو برمیداره، صحبت میکنه با یکی از دوستاش بوده، حالا مکالمات دوستانه و حالا بین خودشون بوده. راننده که میبینه این داره تلفن صحبت میکنه و در راجع به موضوعات مختلفی داره راحت با دوستش صحبت میکنه، این اجازه رو به خودش میده که سر صحبت رو باهاش باز کنه. شروع میکنه به صحبت کردن که الهه حسین نژاد اینجا ناراحت و عصبی میشه که تو چه فکری کردی که راجع به خودت اومدی با من داری صحبت میکنی و فلان و اینها. اینجا بحثشون میشه و راننده هم که خب از این بابت ناراحت شده بوده شروع میکنه به فحاشی کردن، بحث لفظی میشه. این شدید میشه. این اتفاق زیر صندلیش راننده یک چاقویی رو داشته، آقای بهمن فرزانه یک چاقویی رو داشته، چاقو در میاره. اینا همه تحلیل منه با توجه به شواهد و ویدیو و گزارشاتی که از پلیس و رسانه‌ها منتشر شده. من اینا رو گذاشتم کنار هم دیگه، یک پازلی تشکیل شد و چاقو در میاره که بترسونه. خب الهه حسین نژاد سمت راست نشسته بوده، چاقو رو که میبینه احتمال خیلی زیاد شروع میکنه با کیف یا با دست به صورت بهمن میزنه. خب من اگر راننده باشم سمت راستم یکی شروع کنه به من زدن، من اگر چاقو دست راستم باشه من دستمو میارم بالا که از خودم محافظت بکنم. احتمالا توی این درگیری‌ها این یکی دو تا چاقو به الهه حسین نژاد زده که بغلش نشسته. همونطوری که گزارش پزشکی قانونی هم بود، ضربات چاقو توی سینه صورت گرفته. پس تنها علت و تنها صورتی که ما میتونیم در نظر بگیریم که چاقو به سینه خورده باشه اینجوری ضربه زدنه. چون اگر عقب بوده باشه بخواد چاقو
بزنه به پا و صورت و اینها خب برخورد میکنه. اگر عقب بوده باشه و جایی توقف کرده باشه اومده باشه خب قطعا شاید به گردن بزنه، به پهلو بزنه، ولی ضربات چاقو توی سینه، یعنی این ناحیه طبق گزارش پزشک قانونی اصابت کرده بود. زمانی که این چاقو رو میزنه دیگه متوجه میشه که چاقو وارد شده و به احتمال زیاد مسافر یا این خانم داره میمیره. چی کار میکنه؟ صندلی رو میکشه به سمت عقب که صندلی جلو بخوابه که حالا مسافر دیده نشه. اینو چرا دارم میگم؟ به خاطر اینکه طبق گزارشات پلیس زمانی که ماشین رو پیدا کردن و بررسی کردن چند تا قطره خون روی صندلی عقب بوده. ببین احتمال این خیلی ضعیفه که خودرو متوقف شده باشه و برداشته باشه حالا که من احتمالش رو میدم تو اون تایم هنوز زنده بودن، اینو برداشته باشه برده باشه عقب که بخاطر این ریسک رو بکنه که توی حالا اسلامشهر یا توی جاده نگه داره، چون هوا هم هنوز تاریک نشده بود. اینجا حدودا ساعت 7 خورده، یعنی گرگو میشه هوا. من به نظرم این ریسک رو نکرده، به خاطر همین صندلی رو خوابونده که فقط دیده نشه، به خاطر همین چند تا قطره خونم عقب ریخته. حرکت میکنه و میره حالا یکی از بیابونهای اطراف شهر که اینجا خیلی برای من اتفاق عجیبتری میفته. ببین توی روز شما زمانی که بری این بیابونهای اطراف فرودگاه امام خب خیلی پیچ تو پیچه دیگه، بعد هر مسیری هم مسیر ماشین رو نیست، یعنی تپه داره، چاله داره. این چجوری تو تاریکی یک مسیری رو بلد بوده رفته اونجا وسط بیابون، جسد رو اونجا گذاشته و دوباره برگشته اون مسیر رو؟ خب اینم یک اتفاق عجیبی بود که هیچ جوابی براش نیست تا به الان، هیچ صحبتی هم راجبش نشده که این مسیر اطراف فرودگاه رو از کجا بلد بوده. این تحلیلی بود که من بهش رسیدم، نحوه قتل و بازسازی صحنه قتل، که نزدیکترین اتفاق و نزدیکترین تحلیل میتونه باشه به واقعیت. راجب اسنپ گفتم، یه نکته راجب اسنپ بگم. با توجه به اینکه خب این اتفاق خیلی ربط داده شد به اسنپ که هیچ ربطی هم به اسنپ نداشت، که البته خب ما توی بحث اسنپ و ناوگان اسنپ هم خب جرم‌هایی رو داشتیم، خفتگیری‌هایی بوده که حالا همه در جریانش هستن، خیلی‌هاش هم در جریانش نیستن. ولی چند تا نکته رو من می‌خواستم از اینجا بگم که خیلی رعایت بکنید که جلوگیری بشه از ایجاد یک اتفاق بد، از ایجاد قربانی شدن. ببین نکته اولش اینه که حالا توی پرونده خانم حسین نژاد هم بهش اشاره کردیم، توی اسنپ خواهشاً، حالا چه اسنپ چه تاکسی یا هر چیز دیگه‌ای که مربوط به حمل و نقله، خواهشاً با تلفن حرف نزنید. ببین دو تا نکته است اینجا. یک، شما زمانی که با تلفن حرف میزنید مدل گوشیتون دیده میشه، این یه مطلب که این اتفاق نباید بیفته، اصلا گوشی نباید دستتون باشه. دو، باعث میشه که آقا شما دارید اصلا با یه دوستی صحبت میکنید، با دوست پسری، با دوست دختری، با هر کسی، شاید داری یک صحبت یا یک مکالمه دوستانه میکنی و یه الفاظی میگی که بین خودتون صمیمی گفته میشه ولی نباید یک کسی دیگه بشنوه و اون آدم به خودش اجازه میده که سر صحبت رو با شما باز بکنه و این شروع یک اتفاق بد. نکته بعدی اینه که توی اسنپ وقتی سوار میشین یا تاکسی لطفاً پشت راننده بشینید. ببین شما زمانی که پشت راننده بشینید اولا که خب نقطه دیدش کور میشه، یعنی شما رو درست نمیتونه ببینه، تو چه حالی هستین، تو چه وضعیتی هستین، تلفن دستتونه، تلفن دستتون نیست. نکته بعدی دسترسیش به شما خیلی محدود میشه. ببین شما اگر پشت صندلی شاگرد بشینید، من اگر راننده باشم دسترسی من به شما خیلی راحت تره، ولی اگر پشت راننده بشینید دسترسی خیلی سخت تر میشه. نکته بعدی که باید خیلی بهش توجه بکنید اینه که زمانی که سوار اسنپ میشید لطفاً موقعیت مکانیتون یا لوکیشن لایوتون رو برای یکی از دوستانتون بفرستید، ارسال بکنید که در تمام طول سفر در جریان مسیری که شما دارید طی میکنید باشه. نکته بعدی که این هم خیلی مهمه اینه که لطفاً توی اسنپ یا تاکسی فقط سرتون توی موبایل نباشه و مسیر رو چک بکنید. یعنی بارها شده بعضی از اتفاقاتی که اینجوری افتاده توی تاکسی ها، طرف سرش توی گوشی بوده و راننده دیده که حواسش نیست، مسیر رو تغییر داده و مسافر نفهمیده تا
مسیر زیادی رو اصلا متوجه نشده و بعضی هم اصلا تا خود مقصد نفهمیدن که اصلا مسیر تغییر کرده. خودتون پس مسیر رو چک بکنید، از روی نقشه لایو لوکیشن بفرستید برای اطرافیانتون و این چند تا نکته‌ای که گفتم رو رعایت بکنید تا کمترین احتمال ایجاد خطر براتون باشه. دمتون گرم، مرسی که منو دیدین و با من همراه بودین. لطفاً منو سابسکرایب کنید، نظراتتون رو کامنت کنید، اگر نقدی پیشنهادی دارید لایک یادتون نره. دمتون گرم.